سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. به درخواست یکی از شما عزیزان تصمیم گرفتم کیک زبرا درست کنم که یکی از انواع کیک های ساده و معروفه. اگر ظاهر این کیک رو نگاه کنین شاید فکر کنین طرز درست کردنش سخت و پیچیده است، ولی اگر تا آخر این آموزش با من باشین متوجه میشین که چقدر ساده و راحت میتونین این کیک خوشمزه رو درست کنین. پس بزن بریم. مواد لازم برای درست کردن این کیک: 1 پیمونه یا یه لیوان فرانسوی شکر، 1 پیمونه شیر، فرقی نمیکنه شیر پرچرب باشه یا کم چرب، 2 تا پیمونه آرد سفید، 2 تا قاشق غذاخوری پودر شکلات، نصف پیمونه روغن مایع، 3 تا تخم مرغ، 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر و نصف قاشق چای خوری وانیل. توی یک کاسه 3 تا تخم مرغ رو بشکنین. بهتره تخم مرغ و شیر رو از نیم ساعت قبل از توی یخچال در بیارین تا یه مقدار همدمای محیط بشه. یه پیمونه شکرم به تخم مرغ اضافه کنین. نصف قاشق چای خوری وانیل هم بریزین. اگه وانیل یه ذره بیشترم شد اشکالی نداره. مخلوط تخم مرغ و شکر و وانیل رو با هم حسابی مخلوط کنین. اگر از همزن برقی دارین استفاده میکنین این مرحله رو 5 دقیقه انجام بدین و اگر از همزن دستی دارین استفاده میکنین 10 تا 15 دقیقه مواد رو با هم حسابی مخلوط کنین تا در نهایت یه مایه کرم رنگ و کشداری داشته باشین. بعد از اینکه مایه‌تون کرم رنگ و کشدار شد 1 پیمونه شیر، و نصف پیمونه روغن مایع بهش اضافه کنین. شیر و روغنم با بقیه مواد 1-2 دقیقه مخلوط کنین. من آموزش چند مدل کیک رو توی کانال گذاشتم بدون اینکه از همزن برقی استفاده کنم. با یه چنگال یا همزن دستی تونستم کیک های خیلی خوب و با کیفیتی درست کنم. هدف من اینه که بهتون یاد بدم با امکانات کم هم بتونین هر مدل غذا، کیک یا دسری که دوست دارین رو برای خودتون به راحتی درست کنین. 2 تا پیمونه آرد رو قبل از اینکه به مایه‌تون اضافه کنین باید علک کنین. علک کردن باعث میشه بافت آرد یه دست و یه نواخت بشه و موقعی که به مایه کیک اضافه میکنین دیگه گوله گوله نمیشه. پس خیلی بهتره که 1-2 بار آرد رو قبل از استفاده علک کنین. وقتی پیمونه دوم آرد رو هم خواستین علک کنین 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر هم بهش اضافه کنین تا بیکینگ پودر هم با آرد علک بشه. آرد رو زیر و رو کنین تا بیکینگ پودر توی کل قسمت‌های آرد پخش بشه. طی 2 مرحله آرد و بیکینگ پودر رو به مایه‌تون اضافه کنین. زمانی که دارین آرد رو به مایه اضافه میکنین از همزن برقی استفاده نکنین، چون اگه زیاد هم بزنین کیک اون حالت اسفنجی و پف کرده خودش رو از دست میده. در حدی که آرد با مایه مخلوط بشه هم بزنین. بقیه آرد رو هم اضافه کنین و با مایه مخلوط کنین. حتما سعی کنین توی یه جهت مواد رو با هم مخلوط کنین. مایه کیکمون آماده شد. توی 2 تا ظرف مایه کیک رو به صورت مساوی تقسیم کنین. توی یه ظرف 2 تا قاشق غذاخوری پودر شکلات بریزین. حتما پودر شکلات رو علک کنین تا گوله گوله نشه.
سعیم بکنین که از پودر شکلات مرغوب استفاده بکنین تا کیک با کیفیت تری داشته باشین. توی ظرف دومم 2 تا قاشق غذاخوری آرد سفید اضافه کنین. آرد رو هم حتما الک کنین. پودر کاکائو رو با مایه کیک مخلوط کنین تا کامل پودر شکلات حل بشه. اگه دارین از پودر شکلات تلخ استفاده میکنین، به جای 1 پیمونه شکر از 1.5 پیمونه شکر استفاده کنین، چون پودر شکلات تلخ میزان شیرینی کیک رو یه مقداری میگیره. ولی اگر دارین از پودر شکلات شیرین استفاده میکنین، همون 1 پیمونه شکر بریزین کافیه. ظرف دوم رو هم مخلوط کنین تا آرد با مایه کیک ترکیب بشه. توی قالب کیک 1 کوچولو روغن مایه بریزین و با یه فرچه روغن رو به کف و کمی دیواره قالب بمالین. یه کاغذ روغنی رو اندازه کف قالبتون ببرین و پهنش کنین کف قالب. با ملاقه یه مقدار از مایه کیک بردارین و به صورت یکی در میون بریزین کف قالب. مایه کیک رو در مرکز قالب بریزین و اجازه بدین خودش پخش بشه. اگر از ملاقه هم نخواستین استفاده کنین، میتونین مایه کیکتون رو توی قیف پلاستیکی بدون ماسوره هم بریزین. برای اینکه لایه لایه دیده بشه، هر خمیر رو باید وسط خمیر قبلی بریزین تا به شکل زبرا در بیاد. زبرا توی زبون انگلیسی به معنی گوره خره و چون کیک ما هم یه لایه روشن و یه لایه تیره است، بهش کیک زبرا میگن. دلیل اسمش همینه. چون کیک بعد از پخت پف میکنه، از قالبی استفاده کنین که وقتی مایه کیک رو توش ریختین 2/3 از قالب رو بگیره و 1/3 خالی بمونه. با یه خلال دندون خیلی ساده و راحت میتونین کیکتون رو همینطوری که من دارم انجام میدم طرح بزنین. اگرم نخواستین میتونین انجام ندین، کاملا سلیقه‌ایه. ولی اگر این کارو بکنین کیکتون خوشگل تر میشه. فقط حواستون باشه خلال دندون رو به هیچ عنوان تا ته کیک فرو نبرین. خلال رو فقط قسمت سطحی کیک بکشین. اگه تا اینجا این آموزش رو دوست داشتین، لطفاً ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین. فر رو از 10 دقیقه قبل روشن کنین تا گرم شه. قالب کیک رو توی فر بذارین و اجازه بدین با دمای 180 درجه به مدت 35 تا 40 دقیقه بمونه تا کیک پخته بشه. وقتی کیک رو از توی فر در آوردین، بذارین یه مقدار خنک بشه، بعد از توی قالب درش بیارین. کیک زبرای خوشگل ما آماده شد. این کیک به دلیل ظاهر قشنگی که داره مناسب مهمونی شما میتونه باشه. همونطوری هم که دیدین درست کردنش خیلی سخت و پیچیده نبود. نظرتون رو نسبت به این کیک توی کامنت ها برام بنویسین. مرسی.